امروز 21 مارس روز جهانی شعر و ادبه که همزمان با نوروز باستانی ما ایرانی ها. به همین مناسبت من زیباترین غزل مولانا به انتخاب خودم رو میخوام براتون بخونم. دزدیده چون جان می روی اندر میان جان من، دزدیده چون جان می روی اندر میان جان من، سرو خرامان منی ای رونق بستان من. چون می روی بی من مرو ای جان جان، بی تن مرو وز چشم من بیرون مشو ای شعله تابان من. هفت آسمان را بردرم، هفت آسمان را بردرم وز هفت دریا بگذرم، چون دلبرانه بنگری در جان سرگردان من. تا آمدی اندر برم شد کفر و ایمان چاکرم، ای دیدن تو دین من وی روی تو ایمان من. از لطف تو چون جان شدم، از لطف تو چون جان شدم وز خویشتن پنهان شدم، ای هست تو پنهان شده در هستی پنهان من. گل جامه در از دست تو، گل جامه در از دست تو، ای چشم نرگس مست تو، ای شاخه ها آبست تو، ای باغ بی پایان من. ای جان پیش از جان ها، ای کام پیش از کام ها، ای عام پیش از عام ها، ای عام من، ای عام